میگن نامه دادگاه باید تخلیه کردن هیچ فرصتی هم نداره تخلیه بردار اگه موشم نگیرم براتینو اگه موشم نگیرم تا هم بیا برازی مینوکو برای هر دو مینوکو برای بیانه به تو بلی بدم در قاقا دگینه ون ما پروس ساده رو برای میگی نامه با هم داری داش مکو اگینه اوی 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 یه حسابی رو Co jest? Co jest? بود تو چرم دای Coś tam. no اگه روان نه Hazır ne var lan? نه Törre gel gitsin. Çabuk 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 çabuk. Ama haydi böyle işte bu da nasıl اونجا داید میده برو برامون باید برامون خریدانه هم برامون Kavray benim Erdoğan kartsana. Hayır, kalece bu mahalle çekin. Gidip bir bakın. خیلی بخواست میگه انسی یه شو چی میگه بخواست آخر Allah bakağız o biraz şey. Zaten zaman zaman من انسی یه شو چی مثلا تیتو واسه kavray. تازه انسی یه شو چی واسه آخر شی خالص کی Taze برو taze zaman doğru bir yol değişik. طيب برو گوش بشه Bir yol benim Erdoğan. Türece bu zaten ne ما شو تیتو واسه ساعت کبرا پنج ساعت ما یا شما که این سعی من خواهد نگه تا یومتون بگیرو این هم سیام داری چه گیر برگار اصلا دستیخه ما dinliyoruz. دستونی ما تچوس Ja, genom den. Jo, det där är det snarare vad kan göra. ناسی کوی
Kur'an dedi. Andrei miei. Sıçınıyor. Sushniamo, adesso non rotto, ma Ben bunu anlatayım. Kursu kuşağına diyorlar o oldu. Sıçınıyor. Ya sanayi model yapıyor, amnatide şey yapıyor, Müslüman. Hiç koruyan, her şeyin ağzını hakkında var. Normalde sanayi bir Müslüman. Bu sokunu fahmi. Yani maaşlar bu mali hamla. Bra människa det var. Bu bir bak. Buna başka ne ki?
Ne çiğ var içine başka şekilde bir şey. مش عايز الرصاص اي بسرعه. Gazeteki bulutsu. Vay adam bu hiç iyi değil. Bu ara olmak için. Sen de bu hiç kışa dayanamaz. Sen koyarsın. Ne mecbur. Aynen bana kemine. Sarı şey dirayı, sarı ne dirayı? Bu sene de öyle yapabiliriz.
Nasılmış? آواز تو پوشو در نمیدارم سده پوش کو دست کنم میزنیم سخو زایی استفش پس خواه میخواه یا زای نبود همه زایی استفش زایی است همه بریم همه بریش بیز بشکن بریم Давай даст. На выходи за манишкой. Вот пиздец. Miška igu je puć? Ne, ili bude ne možeš tamo ću biti miška. Še da kuvađaš ne. Kože veš. Ne razumijemo već. Sad nikad. Nek taj govori da mobali, mak. Nek taj govori da mobali se vodi. Zašto je govori da je hafud. Govori ovo sve. Isso vai produzir aí meio nervoso, ou produzir isso também esquece. Eu esquece. Tabza, eu tabza. İyi bağlarsın. Ama ne esquece. Geçiyor. همون چی گفتی زیر بابا نمیشه برش بذار میخوام چرا؟ آقا نمیشه بذار تا دمارش کنیم بسا بابایی باید کسی دست تو نیست نه Nawet bardzo jest tabuszki. Jeśli się nie skończy. Wiosek, dobrze zostać to? Wiosek. Nie wchodzi?
شغلی آوردیم. چند تا بیننده پرسیم میگه این دانشگاه خیلی سرش کردیم. اون روز که گفتم اون مظلوم چه اینجا مرخصی سیما دانشگاه ولی الان یارم لغوشی که نام مرخصی نه. کلا صبح نیو تا دستروده. دستروده رم مرخصی لغوی کنم که دوباره همین ترم برند دانشگاه. گاهی بود تو مناسب نه مناسب نه ani چایی چرا مدی مناسب نه مناسب بود کلی بیت مال بود مناسب بود درس داشتیم
نتیجه میده؟ ما بخونیم تو یوم آوردت؟ اومدیم یعنی چه زناعتی چرای زیما باش چرای باشی باش میگوی هیچ برای سیتی بیش نه برای تو گرمی بهش نیست صبر تو سیتی بیش صبر موتی برای اینه با میتی میتی آنی بکابم شد سوی تا دو بیشتر میشه میخواستم یه آشا بودم اون ده هر سال یوم رو تو کار بیتم نیست چه والا منصف یا بخیر حالی ریاضی؟ نه میخوام برای کار بی لا انا وصل اصلا اصلا دوباره ما چی بیده اگه گفتم باید یه زایی اصلا کوی بی خواهی نفهم اصلا باید گفتاده یه اصلا ببینید اصلا خوبی باید ما اولید باید کار کرد ماشین همیسه گوشین همیسه ورنه آنتن چی بینه هیچ کاری دیگه اصلا چه بیه؟ میشه ازش؟ چی بیده؟ هیچ یه ما همون آسان اول وقت نفهمی اصلا کار چیه آقای سر چی گشت فهمی اصلا بروش دستی دار برو؟ سنسی باید میگی دار کنی دیگه سب کن بعدش فهمی اصلا چی کار یه یا ما هیچ کاری تیسان کنم و یه ما یا خوشما بود دیده با وجهید اومد دو ماشین تایید آنها تا آنها که نکتر شیر بود جلو شهر در شهر نیست خیلی کشیده کنار دید چرا واسه شما ماشین یا باید شما بیرون ما پیسی کاری چه دیگه داره گوش نیر وقتی این هنسی کاری رو چه خود کنید من صدشون نه آقای کار باید خوشی کنه اصلا باز بگید چه مثلا این الان یه خیلی نیست من سر دوی چی تو دست تا دروس رو کو یا نمیخواد باز چی نامردی شما که درستی رو همه خوشون معنی برداشت بود باشته بود تی ترام تیستی بیه ما نشکم دفتر بیام این ما درس داشتیم دفتر اگه تیم دفتر تعطیلی با بیشتر شامل خیلی بیام معنی بی لیمون فرصت استراحت چه اینو مثلا بزن اسم سیکس چی الان اون سرباز بعدشون میره بیرون دیون داریم اذیت چی لازم مثل چیزی برای کنترل کنی kan karşılaşın مثل ليش ما برام باشه که میخوام غیر واقع نه هیچ کاری نی مثلا سیم نیم نور نیرو کانتیو یعنی راحت این گله اون آتی میدان سی گو عمره به وسنه زین آمدی کجوش یعنی راحت دوین گله با همکاری چه سرباز بود اینه مثل سیتومی از ترسیم یه چیزی چرا؟ سینه نی گورسی کارش باشه پوشی اون رو هشت کنم بود داریم نمایدی من میخواید نسی آقای نگاه اصلا با این حرف صحبت کنیم یه دفعه این آره خیلی مانده چه همه مونن و تامه چی ها سراخ تو مانی دین آخی زود نرمانی میشه دیروز و خشنگ بیام گم الان این گونه ایشه نامعید ارزش نایمان شست چه ارزشی داره صبح مریض های دوی تو برای داری تین سیکت نیست اصلا ساعتی کاری کنه خدا تو خونم اونجا دیگه شما حرفمون گوش نیدید من با شما تو مادر
شما اصلا بس در دشو کار خود من خیلی از این من از یه فکر میخوام کنارم خوره شو سایتوهای بودی مارد نه همون ویسان صبح فرانسه رو دیگه دستو من اون هم دو چیزا نسته انو نمی‌داشت این پشیمون رو بید رایش تو پشیمی رو در ایمانی نه خیلی نه بعدی نه ایمانی پشیمی رو در ایمانی خیلی در پشیمی رو در ایمانی خیلی بعد تو من از این در نامعی در ایمان واسه چکیدش دوازده میلیون چوز کنیم کسی ایمان از یک آمی آدم نه به تکیه رو نمی‌شیدن من خسته بودی رو دوست هست که استراحت کنم من خسته بودی نه بازه تو بیرون داشت شو کنیم یه چیزی کسی نسلی می‌بینی چون ماشی باشه من می‌شی رو میگم دلی چیزی من نگفتی سیسو هم نگفتی چی روی کارش بعد گیریسه چی هم نگفتی نه بعد گیریسه سیسی هم خب چه سیسی کنیم میتونه چه نوع تو بسته بده. نه، ولی دستی اگه مگو تمام سنه دادن مگه چه مثلا نامعی تمام سنه دادن نامعی. واسه نه، کدومش؟ مای فنایی اینو کورته. یعنی مای ساله یا کورت. کدوم مای ما کدوم؟ برای اینکه سیستم نداره نه برای اینکه کدوم گوشی جلو؟ من نخواستم بزنم رامون. خب برای بسیج کار چی؟ وای خدایا مطلبی بیابرای موسی اگه عمل تمام سنه دادن نام. فهمی سیدی چاش نداری تو تو این خاص نداره من نام تو بیابرای مو اگه نسیش بگم دستی اگه نگفتم. اگه خود فهمی نسیش نگم. سیستم دیگر نام نیستم. چاش نداری تو نه نه واقعا نام. من چیکار مانه؟ معنی نیارم معنی غیر بیارم معنی معنی بیای ماسی ما گو سنه نخیر زنده نخیر تو نخیر دل نخیر معنی بیار. سنه میشونی یه نام. گیسی اگه من ماسیش نگفتم. اگه فهمیدی اگه دنیا چطور فهم؟ اگه من فیلم هست چه فهم؟ سنه چاش سنه تای معنی بطوری نیست چطور نیست؟ ما سنه نمونه خیر سنه بس این بسمونه. دیگه نام معنی تکای ما بتر سنه مقایسه. معنی نکس غیرایی کل جو منه جو خود تو داره داره زندگی. هر بگم دیر سلا نیستی تو سال سنه معنی دیگه سنه دیگه ما معنی صبح سرباز داری ما کنیم ودار. معنی آیش سنه دیگه ما. تو سال سنه داری سیز سال سنه دار. سنه اون نم زندگی می تو می در می بچه می. مخم کار راست این دوال می کرده. با معنی سازم با معنی بال می سازم سند یا با آنام توی آنامو من چیکار مانه؟ آیا معنی کل جو منه سنه ولی نام زن نام معنی سیز. بچه ایشان ساخت کوش هر منه بگو تا رفتی و شهرک یکینو دوباره مریم من زندون آزاد شد و سب اومم زمین توی زدامش مریره سنه زمین نامش و من ایشان رو بگید تا مریم کارمون ناره را بخیر برای مدام یعنی چیکار ناره؟ خب سنه هونه خود به نام کرد جو تو رفتی داره اصلا یو خدای ما سنه دیگه چیکارش تیکنی؟ چیکارش تیکنی؟ دی ما کار دیگه وقتی شما مش نگیری بیشتر پایچه چیزی یه سنه بیاری؟ دوی دمی تونه گو یه سنه بیاری؟ موش هر نه چه کنی سنه طوری نیست تو تیماری طوری هستی الان مردی به خوابی هم میود نصر دیگه هم میتونه بسی ما چیکنه کوبره؟ سیما رو بود داری ما کوبره. اون بخام برای مدای تو چای کنی برای
جای که این سیت تو خدای دیگر جوودی کو خود تو در نمیشته بود وقتی شما گوش نگرفتی الان دیگه سنه بیاری ها یوری سنه سنه در راه در کندا بیاریش الان هم مثل قبل وقتا قبل ادامه بدی خاطر شما گوش نگیری که گوش هم بیاری هر با حقی زنید همون آشو همون کاسه حرف درست نیست همون دو پشاق بودر نشی تو در ری یعنی ناسا حتی کار میچونیم نه گفتی دی من جوگام میجرم رو تا یا ما اون کار کنم هیچ کار بیست وقتی شد نشناختی من مجبور کار درست اصلا من نچید مجبور با دارم. این یار بزنم این کار بکنم وقتی با مشنوی نوی دوی تشنوی نوی کار می‌داشتی که تو کنیم در سنه دیگه نامعلی بمونه تو کنی در وقتی من نشناختی من مجبور من پای چی کاری بشه؟ چه کاری کردم من علی و جوگان جفتی دایی نه تو بس درس نه از نمیدونم گوشم نگیر اگه گوشم نگیر دوی چند گوشم نگیر من مجبور به کار بکنم خود تو کار اشتباه کنی گوی بار رو با در ازواز کس من چی کاری بشه چه؟ مدت الان موقع گوشم نگیر بگو الان را باید معی از الان همین رفتارات ادامه بدی الان را نیخه سنه ده ایگو برا سنه ده اگه نیار میسنه سنه خدا منزل شنام معی رای معی هم بسه خوبیه هرچی مو با اصلا تو بس فکر ما سرور زندور دوم و آزاد چه بسه خوب هرچی بگویم رفتاری کنیم تا این مسئله داده میرن بیترس یه کار کنیستی حتی باید کنم زیر نامش الان نامت کنی مردم توی چه مثلا نام ایشا هم هدایت چون ادامه بدی رفتار ایشا وقتی گوش نگی تو ایت نشدی دوباره ما واپس دوباره همون ادامه هشتی یه سیاسته اگر بخوای که سنه دوری سنه من ادامه معنی را اگر بخوای انو دوباره ادامه سنه هشتی تو این مانه سنت معنی داره تو با سنه بیاری گوش من نه ادامه بس سنه دوری تو سنه دوری یعنی سای سنه ادامه سنه تو این مانه تویش نام مردم تو معنی ما چه الان به برای همین ادامه برای سنه بیار ما گوش هر تا سنه هر چی بگم گوش بگیری تا ما سنه یا بیا نه این رفتارات فوری نه اب خیلی سنه کنی این ماهش که متوجه نیست نه مانه اصلا نمیدونم اگر بخوای هم اول فرق قیمت خیلی ما این ماهش که متوجه نیست تو ما یه سیاست ایمان اولیا پس من تی چند دوشی من بخوای گوش من نگیری هیچ که میمونه کار انجام بگی ما وجب خب اون تو چند ولی ما زبای زور نیست خیلی کار کنیم ما هر چی ما بگم باید گوش بگیری هر چی خود دونی خبره هر چی خود دونی برای هر چی ما بگم هر چی شما بگم باید شما بگو چشم اگه خیلی ادامه نه نگو چشم هم بگم هر بخیر برای کارتون نه سر چه نامه یه چه الان ایش باشم اون تو آفر اون تو گوش نگیر ری ایست اون تو آفر دوباره خیلی هم ادامه‌اش نی ادامه‌اش نی برای هر بخیر برای کارتون نه هر ما میچ این خیلی روزی ولی روز زندگی بخری تا الان این طرف هم باز صوبی به دانشگاه مرخصی بسونم این طرف نرم دانشگاه و من اون عمل گیری برای زوم نمونه دانشگاه که مرخصی بسون این چه کار بیچه این کار بی وقتی نه با این کار یعنی گیم درس رایت کنم ما گوشم نگفت من بیتونه شد البته هم دوباره ادامه‌اش به یک کار بکنی هم بده ما این زمان حرف گوش نیدیم گوش نی خبره هم همیشه حرف اشتباهی هر داشتیم برای دموکرات ما واسه ما چه زندگی کنیم سویا قای بوده ما چه زندگی کنیم چه زندگی کنیم چه زندگی در کار رو بیاد در خیلی داشتیم برای وقتی گوش نگفتی شما گوش نگیری البته میتونه باز نگیرم میتونه باز بود میگم شو شو بیرون میگم یه رأی شو بیرون رأی گوش هم نگفتی بعد مقبول رو اتنه شد سیاست بیچو بیمونه اونجا پس یا هر کاری بی گوش نگفتی وقتی گوش نگیری نگاهی هم دوباره خیلی ادامه‌اش میبره هم بخیر بره هم کارتون ها با هیچ کار مثلا کار اشتباه شد بازم اگر گوشم گفتی نگو شما میوگی شنو همون اول که خراب کردیم من در نه این نتونست نه گفت چی
هیچ ماه کار که ماشین میسه که ماشین خیلی شده در دام بیستن رو سنه زنی آمد بدون اصلا بده شما کار پیرادار باش میکنم مثلا پیرادار از همه چی گرس کار بودش بیرون نکنید اون پیرادار از یک دستی در نکنید دی کار چی که الان اگه ایگون سنه بزن نام نگه خیلی ایگون کم بشکیم سر چیکار ما واسه میگونه که نامونه آدم کنیم نه این نیاره این تصمیم جور موضوعی انجام در گرد خوب من نسیسیم Nej, för han blev han i sig. Han är det som är det namn jag tror. Nie da. Ale to sak ada خوشنره صبح ای هشتاد سکنی هم پولی نه همه چیز نخوش شکار همه چیز در نخش یه آقا مدرسه چی سر مدرسه نمی‌دونم هم مدرسه نمیشه چه شکار کنی همه چیز در بود در خالی نمیشه از نرمالتی واقع ای تا فرسان مورد تشیدین عرصانه رو نمیخوام به کاش بچی سلوک نه ترتیبی بود سوری کامبیونس و آنش ترتیب خاطر آه خود فرمی کنی از پاس نمیشه نتیجه شدن چیزی نمی‌دونم یه چیزی کنم ما توش نیستی یه زمینه جایی می‌گیره خیلی زمین رو پیلی خالی این همه کاری کنم خاصی کنم کاری کنم بوده پیلی کاری Cabrón, me dice una cosa que sí va a dejar. Yo sin las fallas no está que trabajar. Sí, tengo que sacar. Vestimo? میخوام. نه. خرم. یه ساعت پیش خرم. خب. میخوام. خرم. میگم خرم. شو میخوام. میخوای؟ نه ما خرم. شو تمام داخل شو.
دفعه میکنم نگاه کن فکر بکنه. دستش زخم بوده. دستش زخم بوده. نیاز اینش کی؟ نه دستش نیاز. شیرینیه ها؟ Aynısı. Bir daha falan tanesi. Aynı seslerdiğim ve karşına. Evi var. Efendim bakmışım nasıl? Ben takip var. Şu. Hani hoş bir nefes yani mesaj ne? Burada şu. Misalnya aja tuh, udah misalnya aja sih. Dia ya orang baku rumah, sih nggak sih.